علاکل یه موضوعی سابقا مورد بحث بوده، حالاها خیلی محل ابتلا نیست. به نتیجه ما دنبال همون که قرآن پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله فرمودن کتاب الله و عترتی اهل بیت، این دوتا، سیوم هم نداره. و هر کسی از مرجع تقلیدش که اون اهل خبره است که فقیه جامع شرایط باشه، از اون باید ببینه اون از کتاب خدا و عترت پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله چی برداشت کرده. مثل آدمی که خدای نکرده مریض پیش پزشک میره، پزشک اهل خبره است، هر چی میگه اون عمل میکنه. اینم همین طوره.